بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام و عرض ادب خدمت همه بینندگان محترم، شاگردان نهایت گرامی. امیدوار هستم که همه جور و صحت و سلامت باشین. شاگردان گرانقدر، در سه روز گذشته ما به یادتان هست در سه روز گذشته ما تناسب مستقیم بود. خب تناسب مستقیم تناسبی هست که مستقیم که با افزایش کمیت اول کمیت دوم هم چی میکرد؟ افزایش میکرد. کمیت اول و یام دوم. ما در تناسب مستقیم گفتیم اگر کمیت اول زیاد میشه، کمیت دوم هم چی میشه؟ زیاد میشه. اگر کمیت اول کم میشه، کمیت دوم هم چی میشه؟ کم میشه. یعنی درس گذشته تان بود هرگاه تناسب مستقیم را ما تعریف کنیم، میگیم با افزایش کمیت اول افزایش در کمیت دوم رخ میده، اگر با کاهش در کمیت اول کاهش در کمیت دوم رخ میده. حال تناسب مستقیم تبدیل شده به تناسب معکوس که درس امروز ما هست. صفحه کتابتان را ببینید، صفحه 51، تناسب معکوس. خب شاگردان، صفحه کتابتان مشاهده کردیم، حالا نشته میگیم تناسب معکوس. تناسب معکوس با اما تو که از نامش پیداست، در تناسب مستقیم که زیاد میشد کمیت دوم هم زیاد میشد. حالا در تناسب ازی برعکس، اگر کمیت اول زیاد شود کمیت دوم کم میشه، اگر کمیت دوم کم شود کمیت اول چی میشه؟ زیاد میشه. پس این را میگن تناسب معکوس. یعنی هرگاه با افزایش کمیت اول کاهش در کمیت دوم رخ بده، یا با کاهش در کمیت اول افزایش در کمیت دوم رخ بده، این تناسب را تناسب معکوس میگن. خب امیدوار هستم که شما تناسب معکوس را فهمیده باشین. وقتی که کمیت اول زیاد شد کمیت دوم کم میشه، کمیت دو اول کم شد کمیت دوم زیاد میشه، به این میگن تناسب معکوس. خب به خاطر که شما تناسب معکوس را خوب تر بفهمید، میایم یک سوال مطرح میکنیم. سوال قسمی است: اگر چهار نل یک هاوس را در 8 ساعت پر بکنه، معلوم کنید که 5 نل این هاوس در چند ساعت. شما میبینید حالا مثلا این نل گفته 4 نل یک هاوس را در چند ساعت؟ در 8 ساعت پر میکنم. خب 5 نل همین هاوس را در چند ساعت پر میکنم؟ پس نوشته میکنیم که 4 بر 5 مساوی است به 8 بر x. وقتی 4 نل یک هاوس را در 8 ساعت پر میکنه، 5 نل باید در ساعت کمتر پر کنه. پس از اینجا نتیجه میگیریم که 8 بر x مساوی است. چون تناسب معکوس هست باید این را چی کنیم؟ معکوس میکنیم. 5 بر 4. پس از اینجا مساوی میشه به 5x مساوی به 8 چهار 32. اطراف تقسیم 5 میکنیم. 5 تقسیم 5 شما میفهمین شاگردان گرامی یک میشه، پس اینجا خود x میمونه و اینجا 32 تقسیم بر 5 میشه. 32 را اگر شما تقسیم بکنیم بر 5، 32 تقسیم 5 ببینیم که کدام عدد حاصل میشه؟ 5. 6 5 30. پس اینجا باقی مونده چند شد؟ 2. حالا یک اشاریه میزنیم، یک صفر پایان میکنیم، 4 5 20. پس 6 اشاریه چند شد؟ 4. پس از اینجا نوشته میکنیم که 6 اشاریه 4، یعنی x مساوی است به 6 اشاریه 4. در 6 اشاریه 4 هور ای هاوس را اگر 5 نل در چند 6 اشاریه 4 ساعت این هاوس را پر میکنه. البته باید داشته باشین قدر نرها عین چیز است. خب شاگردان گرامی، یک سوال دیگه ای را مطرح میکنیم. اگر یک موتر با سرعت 50 کیلومتر بر هور، سرعت موتر چند باشه؟ 50 کیلومتر بر هور. اینجا سرعت نوشته میکنیم
این موتر 50 کیلومتر بر هور فاصله بین دو شهر، این شهر A و B را در چند ساعت طی کنه؟ در 3 ساعت طی کنه. خب حالا وقتی که در 3 ساعت طی کنه، این قسمت را نوشته میکنیم ساعت، در 3 ساعت. شما بگوین که اگر موتر سرعتش 75 کیلومتر بر هور باشه در چند ساعت؟ بازم میبینیم وقتی که اینجا سرعت زیاد شد، باید امی فاصله در زمان کم طی شود. حالا میبینیم که میشه نمیشه. پس نوشته میکنیم پنجاه به تناسب را تشکیل میدیم، 75 مساوی میشه به 3 بر x. از اینجا نتیجه میگیریم که 3 بر x مساوی میشه. این را معکوس میکنیم، 75 بر چند؟ 50. خب 75 ضرب x مساوی 3 ضرب 5 15 150. بازم اطراف تقسیم ضریب مجهول 75. وقتی که تقسیم ضریب مجهول کنیم 75 به 75 خلاص میشه، x میمونه و اینجا 150 تقسیم 75. 150 را که تقسیم 75 کنیم، شما میفهمین که دو مرتبه میرسه. پس از اینجا در نتیجه x مساوی میشه به چون 2 هور، یعنی وقتی که سرعت موتر 75 کیلومتر بود بر ساعت، این میشه را در چند ساعت طی کرد؟ در 2 ساعت، 2 هور. سرعتش 50 کیلومتر بر هور بود، 50 کیلومتر بر هور بود، در 3 ساعت طی کرد. سرعتش 75 کیلومتر بر هور بود، در چند ساعت؟ در 2 ساعت. پس شما فهمیدین که اگر سرعت زیاد شد، زمان چی شد؟ کم شد. پس میگیم یک تناسب معکوس است. خب به این ترتیب شاگردای گرانقدر به خاطر که بهتر و بیشتر موضوع را فهمیده باشین، میم سوال سوم را مطرح میکنیم. خب سوال سوم برای ما قسمی میگه که اگر برای ترمیم یک مسجد 20 نفر در 15 روز اون مسجد را ترمیم کنه. ببینیم اینجا نفر نوشته میکنیم، 20 نفر برای ترمیمش روز چند روز کار است؟ 15 روز. خب اگر احیانا ما بیم 10 روز، در 10 روز چند نفر ضرورت است؟ برای ترمیم یک مسجد 20 نفر 15 روز کار میکنه، اگر 10 نفر کار کنه در چند روز؟ پس اینجا روز کم شد، باید تعداد نفر چی شوه؟ زیاد شوه. حالا میبینیم که زیاد میشه یا نمیشه. پس 20 بر x مساوی میشه و 15 بر 10. در نتیجه 20 بر x چون تناسب معکوس هست، اینجا که کاهش پیدا کردی باید قیمت x ما افزایش پیدا میکنه. حالا 10 را با سرعت میبریم و 15 را به مخرج. پس از اینجا طرفین و وسطین میکنیم. وقتی که طرفین و وسطین کنیم، شما میفهمید که 10 x مساوی میشه به 2 ضرب 15 30. یک صفر هم پیش رویش میگذاریم که صفر 20 است. 2 ضرب 15 30، صفر را پیش روش میگذاریم. اطراف تقسیم 10 کنیم. وقتی اطراف تقسیم 10 کنیم، x مساوی میشه 10 و 10 خلاص 300 تقسیم 10. در نتیجه ما دریافتیم که x مساوی هست به 0 و 0 خلاص 30 تقسیم 1 30. چند روز ضرورت است؟ چند نفر ضرورت است؟ 30 نفر. پس از اینجا ما پیدا کردیم که اگر تعداد روزها کم شوه، در اینجا شما افزایش را در چی میبینین؟ در نفر. در اینجا در 20 روز یک مسجد 15 نفر ترمیم میکنه، اگر 10 نفر باشه این مسجد را در چند روز ترمیم میکنه؟ در 30 روز. خب حالا میم یک
سوال دیگه مطرح میکنیم براتون که شما بعد از این سوال ما انشاءالله درس خود را به پایان میدیم. حالا اگر چهار نل یک هاوس را در چند ساعت 15 ساعت پر کنم، بازم نل نوشته میکنیم چهار نل. یک هاوس را ساعت نوشته میکنیم ساعت. در چند ساعت؟ 15 ساعت. خب اینجا میریم نل را افزایش میدیم. وقتی که 12 نل باشن، البته قدرها با هم مساوی به یادتان باشن، این همی هاوس را، این هاوس را در چند ساعت پر میکنم. ببینیم، باز سوال تکرار میکنم. 4 نل یک هاوس را در 8 ساعت پر میکنم. 12 نل با این قطر این هاوس را در چند ساعت پر میکنم. پس من نشته میکنیم که 4 بر 12 مساوی میشه به 15 بر x. وقتی که نل زیاد شد باید ساعت کم شود. حالا میبینیم که همونطور میشه یا نمیشه. 15 بر x مساوی هست به 12 بر 4. ایره معکوس میکنیم. پس از اینجا ما میگیریم که 12 ضرب x، طرفین وسطین، 12 ضرب x، 12x مساوی 4 5 20. 4 1 4، 2 حاصل داشتیم 60. پس در اینجا اطراف تقسیم ضریب مجهول میکنیم. ضریب مجهول ما شما میفهمین چند است؟ ضریب مجهول ما 12 است. پس x مساوی میشه به 60 تقسیم به 12. 1 12 12 اختصار کنیم. 5 12 ما چند میشه؟ 60. پس در نتیجه x ما قیمتش چند شد؟ x مساوی به 5. چند؟ 5 حور. ای بود سوالی که براتون مطرح کردم. خب شاگردای گران قدر، ما فهمیدیم که تناسب را که ما تشکیل دادیم مقایسه میکنیم که تناسب وقتی یک سوال داده میشه معکوس است یا مستقیم. میبینیم وقتی که 4 نل یک حوض در 15 ساعت پر کنه، 12 نل باید در مقدار کم پر کنه. پس می تشخیص میکنیم که یک تناسب معکوس است. برای از این طرفین وسط میم تناسب را تشکیل میتیم. نسبتی که مجهول داره او را به حالت خود نوشته میکنیم و او که نسبت مجهول نداره معکوس میکنیم. وقتی که معکوس کردیم بعد از او طرفین وسطین میکنیم، قیمت مجهول را پیدا میکنیم. قیمت مجهول را پیدا میکنیم، این همی میشه جواب سوالتون. خب برای درس ما بینمی نقطه بس هست. ما میگیم فقط روی نکات کلیدی درس که شما چرا یاد گرفته باشیم. تناسب معکوس را گفتیم. تناسب معکوس کمیت اول و ای را هم گفتیم کمیت دوم که در سوالام شما مشاهده کردید. ارگو کمیت اول زیاد شد، کمیت دوم کم شد. سوالاتی که حل کردیم شما مشاهده کردید. خب اگر کمیت اول کم شود، کمیت دوم چی میشه؟ زیاد میشه. اگر شما اینمی رابطه را در یک تناسب میبینید، بفهمید که اونمو تناسب، تناسب معکوس است. یعنی با افزایش کمیت اول کاهش در کمیت دوم رخ بده، با کاهش در کمیت اول افزایش در کمیت دوم رخ بده. به این میگن تناسب معکوس. خب سوال کار خانگی تان شاگردای گران قدر اونمو تمرین کتابتان هست. اینی فعالیتی که در کتابتان هست ایره هم به یاد داشته باشین. گفته کار اجرا شده بر روز. اگر 4 روز یک کارگر کار انجام بده، شما بفهمین که در 2 روز باید 2 کارگر باشه، در 1 روز باید 4 کارگر باشه. یعنی این فعالیت کتابتان هم به این شکل براتان گفتیم که شما بفهمین. یعنی در 4 روز
تعداد کارگر یکی باشه، در دو روز دوتا میشه، در چهار روز در یک روز چهار کارگر ضرورت است. این هم بود فعالیت کتابتون. شما برین به تمرین کتابتان. در تمرین کتابتان سوال اول دم کار کردم، سوال دوم را کار خانگی، دوم و سیم را برای شما کار خانگیتان باشه. تا دیدار دیگر که باز در خدمت شما خوبان قرار میگیریم، روز و شبتان بخیر.